بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله وسلم علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. دوستانی عزیز و ارجمند، انسان وقتی عمل نیکی میکند شرط نیست مردم او را ببینند، سر و صدا شود، تعریف و تحسین شود که فلانی چنین عمل کرده یا چنان عمل کرده. کافی است که خداوند خود از اعمال بندگان آگاه است. بدین معنای ایمانی را در این قصه کوتاه پر عبرت ببینیم. وقتا شهر نهاوند فتح کرده شد که در تاریخ اسلام به فتح الفتوح معروف است، سال 21 هجری. نعمان ابن مقرن سرلشکر این لشکر بود و این فتح به دست ایشان میسر گشت. وقتا صاحب ابن اقرع از میدان به نزد حضرت عمر که اون زمان خلیفه مسلمانان بود آمد و مژده داد که یا امیر المؤمنین ابشر، مژده باد به شما که این شهر فتح شد. حضرت عمر پرسید که تو را آیا نعمان ابن مقرن فرستاده؟ این نفر گفت احتسب النعمان، نعمان به شهادت رسید. حضرت عمر اینجا گریستند و پرسیدند با نعمان باز کی به شهادت رسید؟ این نفر گفت فلانی و فلانی، نام یک چند نفر رو گرفت و در نهایت سخنش گفت و آخرون لا تعرفهم، کسان دیگری که تو آنها را نمیشناسی. یعنی برای خلیفه معروف نبودن، آشنا نبودن. حضرت عمر اینجا سخن جالبی گفتن لا یضرهم ان عمر لا یعرفهم ولكن الله یعرفهم. و آنها هیچ زیانی نیست که عمر آنها را نمیشناسد، خداوندشان آنها را میشناسد و این عمل بزرگ آنها را که جانشان را نثار راه دین کردند ثبت کرده و آنها مکافات خواهد داد، ولی آنها را خدا میشناسد. یعنی درس بزرگ عمری است. اگر عملی شخص را هیچ کس هم نبیند، هیچ کس هم نداند، باید پروایی نداشته باشد. خدا میداند، این کافی است.